برای اونایی که میتونستن بیان رایگان تو در آدم کار میکردن که بتونن بیان. قبلا یکی دو سال قبلش هر کاری میکردم که بتونم یه سری از وسایلامو بیارم برای اینکه بشینم یه گوشه‌ای برای ظاهرهای امام حسین یه کاری انجام بدم که اونا بتونن راحت‌تر برن به نوبه خودم در این اندازه خودم. تا اینکه دو سالی که من اومدم کربلا توی کیف کوچیکم یه سری وسایل کوچیک رو بردم یه گوشه‌ای هم حرم امام حسین همون توی بابالزاده می‌شینیستم روی زمین اونجا لاک می‌زدم که خدمت کنم. تنها زیارت منو چیز نمی‌کرد، کافی نبود برام. می‌خواستم این حرکتی بهتر رو انجام بدم، دنیایی رو بهتر رو بکنم. اینکه دوستان که این مسئله